در این کلیپ میخوام یه بازخوانی از آخرین ورکشاپ دکتر جو داشته باشم. امیدوارم برای اونایی که به مباحث دکتر جو علاقه‌مندن مفید باشه. لطفاً با لایک و کامنتاتون به من نشون بدید که موافقید تا این مسیر ادامه پیدا کنه. حالا با هم بریم برای شروع این مسیر. امیدوارم خوشحال باشید که اینجایید. آره، همینجوری خوبه. خیلی ممنون. این آخر هفته متعلق به شماست. فرصتیه برای اینکه یه چند روزی از زندگیتون فاصله بگیرید و از شر محرک‌های بیرونی راحت بشید که مدام اون شخصیتی رو بهتون یادآوری میکنن که فکر میکنید دارید. فرصتیه تا خودتون رو از کسایی که میشناسید و جاهایی که میرید و کارهایی که هر روز در زمان مشخصی انجام میدید جدا کنید. فرصتی کافی برای یادآوری اون چیزیه که خودتون از قبل میدونید. اینکه شما خالق زندگی خودتون هستید. در این کارگاه فوق‌العاده میخوایم اطلاعات رو یاد بگیریم. میدونید که یادگیری یعنی تشکیل پیوندهای سیناپسی جدید. ویدیوها رو دیدید؟ یادگیری یعنی تشکیل پیوندهای سیناپسی جدید. برنده جایزه نوبل سال 2000 پی برد که اگه آدم فقط یه تیکه اطلاعات یاد بگیره و 1 ساعت روش تمرکز کنه میتونه تعداد پیوندها رو توی مغزش 2 برابر کنه. شواهد فیزیکیش وجود داره. این نتیجه تعامل با محیطه، اما اگه مرورش نکنه، اگه بهش فکر نکنه و بارها و بارها تکرارش نکنه، این مدارها طی چند ساعت الی چند روز از هم میپاشند. پس اگه یادگیری تشکیل پیوندهای سیناپسی جدید باشه، اون وقت یادآوری، حفظ و نگهداری این پیوندهاست. خب در اینجا میخوایم فیزیک کوانتوم رو با نوروساینس و نورو اندوکرینولوژی و سایکو نورو ایمونولوژی رو با اپیژنتیک، الکترومغناطیس و فیزیک نیوتنی ترکیب کنیم تا به یک مدل ادراکی برسیم. هنگامی که شما بخیه‌های جدیدی رو به بافت 3 بعدی مغزتون اضافه می کنید، سلول های عصبی که با هم روشن میشن به هم وصل میشن. پس حالا میدونیم که اگه بتونید سخت افزار عصبی رو در نتیجه یادگیری اطلاعات در مغزتون نصب کنید، ما پی بردیم که اگه این اطلاعات رو به بغل دستیتون یاد بدید و باهاش مبادله کنید، این کار باعث میشه این پیوندهای جدید دوام بیشتری داشته باشن و شما این اطلاعات رو بهتر به خاطر بسپرید. تکرار اطلاعات باعث میشه بهتر به خاطر بیاریدش، چون ما به راحتی فراموش میکنیم. در این کارگاه روی مفاهیم و ایده ها کار میکنیم و علم زبان معاصر عرفانه. علم عرفان و رمزگشایی میکنه. به محض اینکه بین مردم در مورد دین، فرهنگ، سنت یا معنویت حرف بزنید، تفرقه ایجاد میشه. اما علم وحدت ایجاد میکنه. اگه همه اطلاعات یکسانی رو مبادله کنن، میتونن سخت افزار عصبی رو جهت آماده شدن برای تجربه توی مغزشون نصب کنن. اگه جایی برای حدس و گمان و خرافات و جزمندیشی باقی نذاریم و شخص بتونه درک کنه که داره چی کار میکنه و چرا این کارو میکنه، اون وقت چرایی براش آسونتر میشه و کار براش معنا پیدا میکنه و در این صورت قشر پروفرونتال روشن میشه و قشر پروفرونتال که رئیس مغزه بقیه نواحی مغز رو ساکت میکنه، چون دنبال نتیجه است. به این میگن نیت. اگه بتونید نیتتون رو با رفتارتون برابر کنید، اگه بتونید کارهاتون رو با افکارتون یکسان کنید، اگه ذهن و جسمتون با هم کار کنن، میتونید یه تجربه جدید کسب کنید. درسته؟
تجربه مدارهای مغز رو غنی‌تر میکنه. در هنگام کسب تجربه جنگلی از نورون‌ها خودشون رو در قالب الگوها و شبکه‌ها سازماندهی میکنن. بعد از اون مغز یک ماده شیمیایی میسازه و این ماده شیمیایی همون احساس یا هیجانه و به محض اینکه در نتیجه تجربه احساس نامحدود بودن کنید، به خاطر تجربه احساس شکرگزاری کنید، به محض اینکه به خاطر تجربه احساس فراوانی کنید، میشه گفت دارید به بدنتون یاد میدید که اون چیزی که ذهنتون از نظر عقلی درک کرده از نظر هیجانی درک کنه. میشه گفت دانش مال ذهنه و تجربه مال جسمه و در اون لحظه شخص میشه تجلی حقیقت، اون دانش و اون فلسفه و اون نظریه. و حالا دیگه اطلاعات فقط توی مغز نیست، توی بدنه و این اطلاعات از لحاظ شیمیایی ژن‌های جدیدی رو انتخاب و فرماندهی میکنه. شخص در نتیجه این تجربه دگرگون میشه و بدنش به صورت شیمیایی همون چیزی رو درک میکنه که ذهنش به صورت عقلی درک کرده. اگه یه بار بتونید انجامش بدید، حتما میتونید دوباره انجامش بدید. اگه بتونید یه تجربه رو دوباره و دوباره تکرار کنید، ذهن و جسمتون از لحاظ عصبی و شیمیایی، یعنی هم از لحاظ عصبی و هم شیمیایی، شرطی میشن که مثل یک چیز واحد با هم کار کنن. اگه چیزی رو بارها انجام بدید جوری که بدنتون بتونه بدون فکر کردن اون کار رو بهتر از ذهن خودآگاه انجام بده، اون چیز تبدیل میشه به یه چیز ذاتی، خودکار، آسون و آشنا. شما تبدیل میشید به اون دانش، به این اطلاعات مسلط میشید. متوجه شدید؟ بهش تبدیل میشید. پس کار ما اینه که از فیلسوفی به نوآموزی و به استادی برسیم. از دانش به تجربه و بعدش به حکمت برسیم. از ذهن به جسم و بعدش به روح. از فکر کردن به انجام دادن به بودن. از یادگیری ذهنی به انجام دادن دستی، به شناخت قلبی، از باور به رفتار، به شدن. و من و شما همه تجهیزات عصبی مورد نیازشو داریم. و امشب میتونم اینجا بایستم و این حقیقت رو بهتون بگم که آدمای عادی از سراسر دنیا دارن کارهای غیر عادی رو انجام میدن. انواع و اقسام بیماری های مزمنشون رو شفا میدن. از سرطان استیج 3 و 4 گرفته تا انواع اختلالات ژنتیکی نادری که علم پزشکی براشون راه حلی نداره. از MS و لوپوس گرفته تا فلج اندامها. این افراد دارن مشاغل و زندگی‌های جدیدی خلق میکنن. چیزهای عرفانی رو تجربه میکنن که در زبان نمی گنجه. این آدم‌ها مثل شما هستن. دقیقاً مثل شما. بیایید ببینیم وضعیت چی جوریه. چند نفر از شما معتقدید یه ارتباطی بین افکار شما و زندگیتون وجود داره؟ یالا. بسیار خوب. چند نفرتون امروز صبح بیدار شدید و آینده‌تون رو آگاهانه خلق کردید؟ میدونید چرا این کار رو نمی کنید؟ نمی کنید چون به این جمله باور ندارید. واقعا بهش اعتقاد ندارید. اگه بهش اعتقاد داشتید، اگه مطمئن بودید که حقیقت داره و افکار شما روی زندگیتون تأثیر میذارن، اون وقت حتی یه روز رو هم از دست نمیدادید. درسته؟ حتی نمیذاشید یه دونه فکرم بدون اینکه متوجه بشید از زیر نظر هوشیاریتون رد بشه. درسته؟ پس گفتم که بین افکار و تقدیر ما یه رابطه‌ای وجود داره و 90% افکار شما عین افکار دیروزتون هستن. اگه خودتون رو با ویژن آینده‌تون تعریف نکنید و 90% افکارتونم یکسان بمونن، زندگیتون یکسان میمونه. چون افکار یکسان منجر به انتخاب‌های یکسان میشه. انتخاب‌های یکسان منجر به رفتارهای یکسان. رفتارهای یکسان
تجربیات یکسان و تجربیات یکسان احساسات و هیجانات یکسانی به وجود میارن. این هیجانات یکسان هم روی همون افکار یکسان تأثیر میذارن و بیولوژی، مدارهای عصبی، مواد شیمیایی، هورمون‌ها و بیان ژن‌هامون یکسان میمونن، چون خودمون یکسان موندیم. درسته؟ یه اصل در علوم اعصاب هست که میگه سلول هایی که با هم فعال میشن به هم وصل میشن. شما با افکار، انتخاب‌ها، کارها و تجربیات یکسان شبکه‌های نورونی یکسانی رو در قالب الگوهای یکسان تثبیت می‌کنید تا به احساس آشنایی که خود شماست دست پیدا کنید. حالا اگر مثلا بیایید این کارو 10 سال انجام بدید، قبول دارید که الگوی ثابتی از افکار در مغزتون سیم کشی میشه که بهش میگن نگرش، باور و بینش. درسته؟ اگه مدام غر بزنید، بهونه بیارید و تأسف بخورید و این کارها رو بارها انجام بدید، این کار براتون طبیعی میشه. پس قبول دارید که این کار براتون تبدیل به یک عادت یا رفتار ناخودآگاه میشه. درسته؟ اگه نتونید از هیجانات گذشته‌تون فراتر برید و واکنش‌های هیجانیتون خودکار و ناخودآگاه باشن، باید قبول کنید که هر روز همون آدم سابق خواهید بود. درسته؟ چون طرز فکر، عمل و احساس شما میشه شخصیت شما و شخصیت شما واقعیت شخصیتون رو میسازه. همین، ختم کلام. پس این شخصیت فعلی که امروز اینجا نشسته و شما هستید، واقعیت شخصی فعلی رو ایجاد کرده که زندگی شماست. بیایید بررسیش کنیم. این کار رو با بچه هاتون انجام بدید. اگه میخواید یه واقعیت شخصی جدید بسازید، باید شخصیتتون رو تغییر بدید. اگه میخواید یه زندگی جدید بسازید، در واقع خودتون باید تغییر کنید. چون تا خودمون تغییر نکنیم، هیچی تو زندگیمون عوض نمیشه. اینا رو متوجه شدید؟ پس اگه فکر و عمل و احساستون مثل قبل باشه، شخصیتتون یکسان میمونه و بیشتر آدما سعی میکنن با همون شخصیت سابق یک واقعیت شخصی جدید بسازن و نمیشه. واقعا باید به یه آدم دیگه تبدیل بشید. با من موافقی؟ آره یا نه؟ بسیار خوب. مغز شما سندی از گذشته. مغز شما برخواسته از همه چیزهاییه که تا این لحظه یاد گرفتید و تجربه کردید. مغز شما بازتابی از محیطتونه. یه جور حدیث نفسه. با من هم نظری؟ پس وقتی صبح از خواب بیدار میشید، مغزتون سندی از گذشته‌تونه. درسته؟ اگه صبح از خواب بیدار شید و به مشکلاتتون فکر کنید، این مشکلات خاطراتی هستن که توی مغز ثبت شدن و یه به آدم‌ها، مشکلات و چیزهای خاصی در مکان‌ها و زمانهای خاص ربط دارن. وقتی دارید مشکلاتتون رو بیاد میارید، آیا به آینده فکر میکنید یا گذشته؟ خودتون همین الان گفتید بین افکار و تقدیر شما رابطه وجود داره. تک تک این مشکلات و این مسائل هیجان مربوط به خودشونو دارن. پس وقتی ناراحتید، وقتی احساس رنج و بیارزشی میکنید، بدنتون وارد گذشته میشه. چون افکار زبان مغزن و احساسات زبان بدن. طرز فکر و احساس شما حالت وجودیتون رو میسازه. متوجه شدید؟ بعضیا صبح وقتی از خواب بیدار میشن، کل حالت وجودیشون در گذشته آشناست که جزو شناخته ها به حساب میاد. بدن اونقدر بی‌طرف و عین نیتگراست که متوجه نمیشه این هیجان کی در اثر تجربیات واقعی زندگی به وجود میان و کی در نتیجه فکر کردن و توسط ذهن خود شخص به وجود میاد. لازمش هم فقط یه فکر و یه احساسه، یا یه تصویر یا خاطره و یه هیجان، یه محرک و یه پاسخ. اینجوریه که بدنتون نسبت به ذهنیت اون هیجان شرطی میشه و حالا بدنتون واقعا توی گذشته است و با چنگ زدن به هیجانات گذشته نمیتونید یک آینده جدید بسازید. متوجه شدید؟